این دبیر گیج و گول و کوردل تاریخ تا مذهب دفترش را گاهگه می‌خواست با پریشان سرگذشتی از نیاکانم بیالاید، رعشه می افتادشان در دست. در بنان درفشانش کلک شیرین سلک می لرزید، هبرشان در محبر پرلیغه چون سنگ سیاه می بست. زان که فریاد امیر عادلی چون رعد بر می خواست، هان کجایی ای عموی مهربان بنویس. ماه نو را دوش ما با چاکران در نیمه شب دیدیم، مادیان سرخیال ما سه کرت تا سحر زایید. در کدامین عهد بودست این چنین یا آنچنان بنویس. لیک هیچت غم مباد از این، ای عموی مهربان تاریخ. پوستین کهنه دارم من که میگوید از نیاکانم برایم داستان تاریخ. سلام سلام سلام، برنامه کتاب باز شروع شد. آقای محمد دلاوری، به برنامه کتاب‌باز خیلی خوش اومدید. قربون تو سروش عزیز، صحت خوبی؟ چطوری؟ عالی عالی. آقای دلاوری، شما خبرنگار هستید، مجری هستید، گزارشگر هستید، نویسنده هستید، مستندساز هستید. من به بیننده‌ها باید چجوری شما رو معرفی کنم؟ سروش، این مشکلی که من خودم هم دارم، یعنی هیچ وقت نمیدونم خودم چطوری معرفی بکنم. من هر کاری که به نظرم باحال رسیده، جالب رسیده، انجام دادم. فکرم نکردم که الان کیم، من چیم، نمیدونم. بعدا فکر کنم میخوام شغل آیندم و آره یه چند سال دیگه انتخاب کنم. جالب و باحال. آره. یا اینکه فکر کردین ضرورته، یا فکر کردین مفیده، یا باید نبوده. جالبی و باحالی براتون ملاک بوده؟ آره. من فکر کنم همه چیزهای جالب و باحال ضروری‌اند. یعنی اگه ما فقط دنبال سای جالب باحال بریم، خود به خود ضرورت‌ها رو پوشش دادیم. همین جوری که زندگی می‌کنیم، یعنی اینکه هر چی درونمون جوشیده بیرون، نشون داده که اون ضرورته دیگه. من اومدم روی این کره زمین واسه همین کارا دیگه. حالا میخوای یه روز مستند می‌سازی، یه روز کتاب می‌نویسیم، یه روز خبر می‌گیم، یه روز برنامه می‌سازیم. من میشه اینجوری مثلا برای خودم معنی کنم که آدم کاری رو که دوست داره، آره، کاریه که براش جالبه و براش باحاله و باید بره به سمت اون و اونو خوب انجام بده. آره، خیلی مهمه. به ویژه واسه کسایی که توی دهه مثلا دوم سوم زندگیشونن، خیلی وقتا این جمله براشون نخنماست. میگن بابا این حرفا رو که آدمای دهه 4 و 5 میزنن دیگه، ولی خیلی چیز مهمیه که دنبال علاقمون بریم. آره، یعنی یه چیزی که وقتی بگن صبح برو دنبالش، همینطوری تا شب دنبالش بودو، کیف بده، لذت بده. یعنی شما مثلا برای تهیه گزارش به گزارشگری علاقه داشتی؟ ببین، من یه نوع خاصی از گزارشگری رو علاقه داشتم، واسه همینم اون مدل رو رفتم دنبالش. چه مدلی؟ یه مدلی که در حقیقت کنکاش تو زندگی بود، کنکاش تو مفاهیم بود. من خیلی دنبال خود خبر نبودم، یعنی مثلا اینجا آتش سوزی شده، اونجا تصادف شده، چه میدونم این هواپیما افتاده. خود این اتفاقه برام مسئله اصلی نبود، برام مسئله این بود که وقتی یه اتفاقی میفته، حول و حوشش زندگی چه تغییری میکنه. مثلا اون سنگی که میفته تو آب، میبینی موج میزنه، یه اتفاق میفته، نظام اجتماعی رو یه طور تغییر میده، نظام سیاسی رو یه طور تغییر میده، نظام فرهنگی رو یه طور تغییر میده. مطالعه این تغییرات بود، خیلی کیف داشت. خب بعد برای مطالعه یک اتفاق مطالعه میکنید؟ این که بگم دقیقاً مثلا این اتفاقه میخواد بیفته، بعد من میرم همینو عیناً مطالعه میکنم، نه. ولی یه نظریه دارم، نظریه خیلی کلام بزرگی واسه من بزرگه، یه ایده دارم با اون، اینه که اونی که میخواد بره سراغ وقایع، قبلش باید پر شده باشه. یعنی قبلش باید تو این کیسهش، تو این انبان ذهنش یه عالمه چیز میز ریخته باشه، تجربه زیستی و جهان بینی داشته باشه، سه تا چیز داشته باشه. یکی کتابایی که خوندیم، یکی با آدمایی که نشست و برخاست کردیم، یکی جاهایی که دیدیم. آها. هر سه تاش.
یعنی اینطور هم نیست که من بگم حالا لزوما فقط کتاب خونده باشم. مثلا من وقتی با سروش سعد نشستم با هم دیگه چای خوردیم، حالا خارج از اینجا با هم حرف زدیم، یه چیزایی تو من رسوب میکنه، خیلی هم اون موقع متوجهش نیستم و فکر میکنم خب حالا دیدیم دیگه، اما نه، من از سروش سعد یه چیزی دارم با خودم میکنم میبرم، از اون یکی یه چیزی. انقدر با آدما نشست و برخاست میکنی که پر میشی، بعد که پر میشی هر چی رو میبینی یه عالمه چیز نیست توش میبینی، یه عالمه وجه توش میبینی. خیلی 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 منم با شما هم عقیدم، یعنی آدم فکر میکنه که تأثیر نگرفته، ولی لحظه به لحظه از هر چی که داره نگاه میکنه، بو میکشه، میشنوه، لمس میکنه، داره تأثیر میگیره و تو ناخودآگاهش داره اینا رو ثبت میکنه. شاید برای همینه که اصلا میگن یه شعری داریم که همنشین تو از تو به باید، به خاطر اینکه آره. اثر این همنشینی است. آره. و تازه من یه ایده دیگه هم داشتم، به ویژه تو این سفری که رفتم این کتابو نوشتم، صبح پا میشدم میگفتم که خب امروز هیچ ماجرایی نداریم، بریم یه چیز درست کنیم. یعنی میرفتم مثلا توی یه خیابونی، از قبل فکر میکردم خیابونی قصه ای توش هست، بعد میرفتم یه دری میدیدم اینجوری میرفتم تو اون، بعد یه آدمی پیدا میکردم گفتم بیا مثلا یه ذره با هم حرف بزنیم. فکر میکردم که ماجرا بسازیم اگرم درست نشد، یعنی تجربه کنیم، چون بعضی روزا خیلی تخته، یعنی تو میبینی داری میری همیشه، ولی یه ذره خطرناک هم ممکنه باشه. آدمی تو حرفه ما بعد مدتی خیلی پوسکلوف میشه، میدونی؟ این ترس نداریم از ماجرا، از اتفاق؟ لااقل مثل آدمای دیگه نیست، حالا نمیگم ترس نداریم، ولی سطح ترس تو یه ذره آستانش میره، باید خیلی باید اتفاق عجیبی باشه. تو چون مدام با آدم ها سرکله زدی، تو وقایع بودی، تو جنگ بودی، تو انفجار بودی، بعد مدتی پوسکلوفتی، به ویژه جنگ، جنگ خیلی پدیده عجیبیه. دوبار که کنار TNT منفجر میشه در حد 600 کیلو، اصلا احساس میکنی زندگی یه چیز دیگه است. زندگی چیه؟ الان شما دوبار کنار تو منفجر شده، زندگی چیه؟ حداقل اون شاید نتونم بگم چیه، ولی میتونم بگم چی نیست. حداقل اون ترس و حسرت ها و اون دغدغه های عمومی دهه اول، دهه دوم سوم زندگیم نیست، اون نگرانی ها دیگه نیست. یعنی تو اون موقع فکر میکنی که چقدر برات مهمه که این آدمه درباره چی فکر میکنه، مثلا اون آدمه رئیس درباره چی فکر میکنه، بعد مدتی اصلا فکر میکنی اصلا اینا مهم نیست دیگه. به یه وارستگی آدم میرسه، هان، وارستگی. آره، شاید بگی رهایی. رهایی دیگه آدم، یعنی اصلا آقا بی خیال، داستان خیلی پیچیده است، خیلی بزرگه. این TNT خیلی خوبه، اگه آدم بتونه به اینجا برسه خیلی خوبه. من که اصلا میگم اگه کسی بخواد زندگی بکنه به معنای فکری و فرهنگیش، یه بار جنگ رو نبینه یه چیز مهمی رو ندیده. تو جنگ انگار درون آدم ها از هم باز میشه، انگار جهان میریزه بیرون. تو جنگ میبینی که انسان میتونه چقدر وحشی بشه و گاهی انسان چقدر میتونه عالی باشه. به مصاحبه کردن علاقه مندی؟ آره، جزو کارهایی که خیلی دوست دارم، خیلی کیف میده. دوست داریم با کیا گفتگو مصاحبه کنیم؟ از بین اونهایی که حالا نیستن، بگین هر کی دوست دارین بگین. آره. چه سیاسی، چه ادبی، آره بگین. آره. آدمایی که دوست استاد مهدی اخوان ثالث، اون آدم شکوهمند، ببینم چی میشه آخه، چطور ممکنه این کلمات بر ذهن یه آدم جاری بشه انقدر درست و حسابی. دیگه تو بگو هر کی دیگه دوست دارم، با حافظ، با سعدی، با همه اینا دوست داشتم حرف بزنم. برنامه رو با یه شعری از استاد اخوان ثالث شروع کردیم. چرا این شعر انتخاب کردیم؟ ببین، من سروش بچه که بودم خیلی مصاحبه میخوندم، مصاحبه آدم های مهم و بزرگ رو میخوندم، بعد میدیدم خیلی هاشون وقتی که دارن ماجرای زندگیشون رو میگن، مثلا میگن پدر جد من فلانی بود، بعد مثلا ما در فلانجا چنین بودیم، پدرم این بود، آن بود، یه تباری دارن، یک شجره نامه‌ای دارن. خب بعد من بچه بودم، خیلی دلم می‌خواست یه شجره نامه‌ای داشته باشیم. رفتم به پدرم گفتم که شما
پدرت مثلا، خب حالا اسمش این بود، چه کاره بود؟ گفت که یک کشاورز بود. گفتم که این تو زندگی چیز خاصی بود مثلا؟ دلاوری کرده بود؟ آره مثلا سرداری بوده، نویسنده بود؟ گفت نه نبود. گفتم که پدر اون چی؟ گفت پدر اون خیلی دیگه درست یادمون نمیاد کی بود. بعد من یه دفعه تو اون سن انگار شکست خوردم، احساس کردم که ای بابا مثلا دو نسل بیشتر که اصلا یادمون حتی نمیاد، نه تنها تبار عجیب غریبی نداریم. بعد یه دفتر داشتم، این شجره نامه رو نشستم می نوشتم، من پدرم فلان. بعد ای بابا تو شاخه دوم تموم شد. این تموم شدنه برای من این حس رو داشت که خب من هیچی نیستم، من هیچکی نیستم. این شعر اخوان یه دفعه انگار منو زنده کرد و میگه جز پدر ما یا کسی را میشناسم من که از نیاکانم سخن گفتن. اصلا جز میگه ماها آدمهای اینجوری اصلا جز پدر ما کسی رو نمیشناسیم که بگیم نیاکانی ما داشتیم. نزد آن قومی که ذرات شرف در خانه خونشان کرده جا رو بهر هر چیز دیگر حتی برای آدمیت تنگ، خنده دارد از نیاکانی که من از نیاکانی سخن گفتن که من گفتم. این احساسه که آقا یه آدم رهاه، یه آدمی که حالا خیلی تباری نداره یا میتونه زنده باشه، این مثل یه چیز بود، مثل یه موج بود تو زندگیم. خیلی باهاش کیف کردم، اینه که همیشه میخونمش. چقدر عالی. من دلم میخواست، منم یه شوخی توی فامیل ما وجود داره درباره فامیل ما، درباره صحت، که خیلی دلم میخواست بگم با مزه است، ولی چون از عموام میترسم میان میگن آخه این شوخی فامیلی رو چرا میای میگی؟ حالا اگه شما بگین بگو میگم. بگو. ولی آره سروش، من میگم که بذار بهت بگن. آره بعد همینم شکسته میشه. آخه ای عموهای عزیزم، پسرمو، دخترمو، این شوخیه، این اصلا کاملا برعکسه، ولی شوخیه. پدر بزرگ من در نائین، که در واقع ما اصالتمون مال نائینه، یه مغازه‌ای داشته، حالا عطاری، که توش دارو هم می‌فروخته. ما فامیلمون شریف بوده. بله. و اونجا این پدر بزرگ اون جد ما، اسم این داروخانه‌اش، عطاریش بوده دواخانه صحت. یه مریضی بیماری داشته و میاد پیش جد ما و یه دارویی می‌خواسته برای اینکه حالش بهتر بشه. جد ما یه دارویی میده که اینو تا دم مرگ میبره، یعنی خیلی خیلی شانسی زنده میمونه دیگه، کار خدا بوده زنده بمونه. توی نائین خیلی طبع شعر رواج داره، این شعر رو برای در واقع جد من میگه. میگه ای دواخانه تو صحت و فامیل شریف، شد یقینم که نه صحت نه شرافت داری. و دیگه این صحت بعدش هم که دیگه ما یواش یواش فامیلمون تبدیل میشه به صحت، ولی من بازم عذرخواهی میکنم، ما هم صحت قرار داشته باشیم هم شرافت، امیدوارم هممون داشته باشیم. و یه چیزی هست در این نسلی که ما رو پروردن و اون واقعا همون شرافتیه که داری میگی، یعنی یک پدری که دستهاش از کار کردن زخم شده، تمام عمرش رو تلاش کرده. اینو بدون تعارف میگم، من اصلا نمیخوام الان باج بدم به نیاکان خودم، ولی این شرافته و اینکه از بچگی منم رفتم باهاش کار کردم، یعنی به منم گفت که بیا کار کن، من تجربه کردم. دلاوریشون در این بوده. آره اصلا مثل یه آدمی که فقط رو پای خودش وایساد. خیلی خیلی دریافت مهمی بود که ما از اینا داشتیم، ولی خب آره تبار خیلی پرتفاخری نبودند. یک چایی با صحت و شرافت براتون بیارم؟ یعنی وقتشه. نه. پس من میرم چایی صحت و شرافت رو بیارم. قربونتو. امشب 34 نشست چای داستان برگزار شد. چای داستان سلسله نشست هایی که حول محور داستان و روایت قریب به 3 که به همت گروه داستان مدرسه اسلامی هنر در مدرسه و در مجموعه گروه داستان برگزار میشه. این در برگیرنده کل بحث تاریخ شفاهی هم میشه، یعنی وقتی داره طرف
صحبت میکنه، وقتی شما کمی پخته تر شده باشین هم شما متوجه هستین، حتی اگه طرف ندونه که شما متوجه این، هم شخص در واقع این کار داره میکنه برای اون که خودش متوجه نباشه. امشب جلسه نشست 34 حول محور تاریخ شفاهی بود با حضور آقای دهباشی. آقای دهباشی به عنوان شخصیتی که بیش از 2 دهه است در حوزه تاریخ شفاهی فعالیت میکنه، پژوهش میکنه و برنامه های ارزشمندی رو در حوزه تاریخ شفاهی تولید کرده. تصور نمی کردم که در جای خارج از تهران چنین جمع پرشور و پرتعدادی رو در چنین شایی بتونم در خدمتشون باشم و با سوالاتی مواجه بشم که واقعیت اینه که بعضیاش تا حالا باش مواجه نشده بودم و بعضی از اونها علی‌رغم این که مواجه شده بودم ذهنمو تا این میزان درگیر نکرده بود. نشست فوق‌العاده خوبی بود و همه دوستان از صحبت‌های ایشون بهره‌مند شدن، استفاده کردن، سوالات خوبی مطرح شد و جواب‌های بهتری از جناب دهباشی گرفتن. موضوع بحث ما این بود که از مبحث تاریخ شفاهی به صورت کلی و به ویژه در برش زمانی که راوی در تاریخ شفاهی با مسئله مرگ مواجه میشه چه استفاده میتونیم بکنیم در حوزه تخصصی دوستان که داستان نویسی هست. استقبال فوق‌العاده بود، یعنی ما جلسات چای داستان به حمدالله تو این 3 سال استقبال خوبی ازش شده، یک جورایی پای ثابت خوبی داره و به نسبت مهمان و جذابیت مهمان هم خب تغییر میکنه. آی دلاوری، من فکر میکنم فنجونای ما خیلی قشنگه یا واقعا قشنگه؟ این که خیلی دیگه تاریخ دیگه این گل سرخی ها، حالا یه ذره انگار روایت مدرنی ازش، ولی این گل سرخی اصلا من هر دفعه میکنم خیلی خوشگله. داری دیگه با تاریخش رو داری دیگه، اصلا گل سرخی خب مال بچگی ما بوده دیگه، یعنی گل معروف اون زمان گل سرخی بوده، واسه همین ما دوستش داریم دیگه، یعنی یاد اون دوره میفتیم که همه این شکلی بود. حالا این یه روایت مدرن تری ازش، روایت مدرن تری از گل سرخ، ولی خیلی خوب. آره. بعد چایی هم توش خیلی به نظر خوش رنگ و لعاب میاد. آره آره، دکور که نیست. نه نه نه، میل بفرمایید. صحبت این بود که مصاحبه کردن و علاقه. خب. تا حالا شده با کسی گفتگو کنید، مصاحبه کنید، بعد بگید کاش مصاحبه رو نکرده بودن؟ نه، من خودم یه تعریف از خودم کنم، فکر میکنم با هر کی که مصاحبه کنم خیلی خوب مصاحبه میکنم. مصاحبه خوب چه جور مصاحبه ایه؟ مصاحبه خوب اینه که اولاً بتونی درون اون آدم ها رو بریزی بیرون، یعنی یک کاری کنی از اون قالب اولش بیاد بیرون، یعنی آدم تو همون نگاه اول دیدیش شکلیه دیگه، این بح. شکلیه بعد که میزنی بهش، البته ببخشید من اینا رو میگم ما به شما، شما که خودتون استادید، اینکه بزنی بهش بشکفه دیگه، حاضر بشه تو رو شریک اون چیزی بکنه که تو قلبشه. الان مثلا بخواییم با من گفتگو کنیم با چه سوالی شروع میکنیم؟ میگم که سروش آره پشیمون شدم از چیزی که بپرسم یا نه؟ بله بله بله. آره، میگم که سروش الان اینجا نشستی به خاطر عشق یا به خاطر معیشت؟ جواب بدم یا فقط سوال رو بدم؟ بده. نه، همین سوال فقط قرار بود بدونیم چیه. جواب بدیم. ببینیم، حتماً من فکر کنم عشق و معیشت در رفتی از جواب دادن. نه دیگه، خیلی ظریفه. این دقیقاً همون جاییه که اتفاقا تو مصاحبه آدما نمیخوان جواب بدن. آره آره. چرا؟ آره. چون میخواد، نمیخواد بذاره تو بری تو بندش. اگه بگم که عشق که دروغه، اگه بگم معیشت هم دروغه. نه، سهمه. ببین. آها. یه وقت میگم اصلا دارم حال میکنم، خوشم میاد، ولی خب پولم در میاد. خب منم همینو گفتم دیگه، گفتم عشق و معیشت یعنی که هر دو تا. خب من دقیقاً همینو گفتم. کدوم اصله؟ یعنی مثلا بگن آقا پول تو کم میکنی میذاری میری یا میمونی؟ چقدر کم میکنی؟
چقدر قراره کم این لحظه ایه که دقیقا ما داریم با همدیگه حرف میزنیم. شما دارین به این تهیه کننده ما که آماده هم هست کار یاد میدین و کسی که آماده الان میگه مگه برای 10% 10% میاریم پایین ببینیم کجا میذاری میری. آقای تهیه کننده برای معیشت مردم عزیز برای عشق عرضم به حضورتون که کتابی که بر ما آوردین خیلی اسم جالبی داره. اجازه میدین من معرفیش بکنم. 976 روز در پس کوچه های اروپا. شما 976 روز در اروپا بودین؟ آره. کجای اروپا بودین؟ چیکار میکردین؟ این کتاب یه ذره درباره این کتاب بر ما آره بودین. ببین این داستان زندگی منه در حدود 3 سال زندگی که تو اروپا بودم، تو بلژیک بودم، زندگیم تو بلژیک بود، یعنی خونم تو بلژیک بود، اما خب به واسطه شغلم که خبرنگاری میکردم تقریبا بخش قابل توجهی از اون قاره رو گشتم. اینجا اومدم داستان زندگیمو گفتم. داستان زندگیم چه شکلی؟ یعنی نیومدم بگم آقا من امروز پا شدم رفتم فلان شد بیسار شد، تاریخچه زندگیمو نگفتم. اومدم همین حرفایی که با هم زدیم، همین تجربه هایی که داریم، همینا رو سعی کردم با خواننده خودم شریک کنم. مثلا صبح پا شدم میبینم که کیسه زباله‌ام مونده دم در، نبردنش. چرا نبردنش؟ یه برچسب استوپ زدن روش. ماجرا مثلا از اینجا شروع میشه که آقا من اومدم دیدم زباله‌مو نبردن، بعد پرسوجو حالا دو روز اومدم هنوز نمیدونم اینجا زباله قاعده‌ای داره ظاهرا. آقا چیه تو میدونید که زباله‌های تر و خشکو که حتما باید جدا کرد، اون که هیچی. کاش اینجا هم جدا کنیم. کاش زباله‌های تر و خشکمون رو جدا کنیم. کاش زباله‌های قابل بازیافت رو جدا کنیم. خیلی با از زباله دوباره میشه استفاده کرد. اصلا یه معدنه، آره. یه گنجه و آره. کار سختی نیست. آره. اگه این کتابو بخونی یه عالمه از این کاشا هی تو ذهنت میاد که ای کاش ما این کارا رو بکنیم. پس این الان سفرنامه است یا زندگی نامه؟ این زندگی نامه است. عملا من هر اون چه که برام اتفاق می افتاد می رفتم چیز مغازه یه اتفاق می افتاد، می رفتم دکتر یه اتفاق می افتاد، می رفتم اداره شهرداری یه اتفاق می افتاد، همه اینا رو گفتم، اما زنجیره های جامعه شناسانش گفتم، ریشه هاشو گفتم، چی جوری می تونی؟ خب من الان 10 تا سوال دارم. یکی اینکه الان چشمم افتاد اینجا نوشتین که خارج رو در کتاب ها خواندم، دارین از نوجوانیتون میگین، با رابینسون کروزو شروع شد و بعد کم کم هوگو، هسه، کانت، افلاطون، پروست، هگل، زولا. بگین چه کتابایی که خوندین و دوست داشتین، کتابایی که خوندین دوست داشتین، زندگی نامه اگر میخونین اصولا چه جور کتابایی خوندین و میخونین و روتون تاثیر گذاشته؟ و ببین ما شاید خودت هم همینطوری باشی، ما دوره‌های زندگیمون دوره‌های متفاوتی بود. ما هممون یا شاید بخش قابل توجهیمون زندگی میکردیم، زندگی میکردیم، میرسیدیم به شریعتی، هممون میافتادیم شریعتی خوندن، مثلا شریعتی شریعتی شریعتی، انگار که شریعتی برامون سیراب میشدیم ازش. بعد دیگه احساس میکردیم خب الان منتظر یه سونامی جدیدیم. یه ذره میگذشت، هر کسی دیگه حالا به تناسب خودش، یه دفعه مثلا جلال آل احمد میومد تو زندگیمون، شروع میکردیم جلال آل احمد خوندن و اینها. بعد گاهی شاخه هامون عوض می شد، بعضی می رفتیم مثلا لذات فلسفه، عباس زریاب خویی می رفتیم تو اون. این سونامی ها هی آمد، حالا ترجمه یه آره، استاد زریاب. آره آره، اینا مثل موج می آمدن تو زندگی من و خیلی از ما، نسل ما همین شکلی بود دیگه. یه تغییر و تحول، یه رفرش شدن، یه تجربه جدید، می رفتیم تا آدم بعدی. آره، داستان زندگی ما با کتاب. میگم آیا زندگی نامه خوندین و روتون تأثیر داشته؟ اگه داشته بگین چی؟ سفرنامه همینجوری، یه ذره از کتابایی که دوست داشتین و اثرش براتون باقی مونده بگین. آره. چون بیننده های ما براشون جالبه که چه کتابهایی تو این برنامه معرفی میشه، میرن سراغش. آره، ببین من توی دوره‌های مختلف مثلا وقتی به شریعتی میرسیدم، هبوط خیلی دوست داشتم، کتاب هبوط رو خیلی خوندم، کتابای دیگه‌اش هم خوندم، ولی هبوط خیلی رو من اثر داشت. منتها همیشه به رفقام میگم هبوط از اون کتاباست که باید بخونی وقتی رفتی توش بتونی بیای بیرون. از اوناست که اگه بری توش گیر کنی رسما داغون میشی، چون خیلی احوالات عجیب غریب. میرسیدم مثلا به جلال مدیر مدرسه، خیلی رو من اثر گذاشت، خیلی کیف کردم. یه ذره که میل به فلسفه پیدا کردم، کتاب صوفی
دنیای صوفی خیلی بهم کیف داد. یوستین گاردر. آره یوستین گاردر خیلی بهم کیف داد. بعد اون کتاب کوچولوی جاناتان مرغ دریایی خیلی دوستش داشتم. ما ریچارد باس. آره ده بار میخوندمش. احساس میکردم من همون مرغ دریایی هم. خیلی برام موثر بود. بعد دیگه آرام آرام اومدم یکم به فلسفه نزدیک شدم. خب شروع کردم یه ذره تاریخ فلسفه خوندم. همین کتابای کلاسیک مثلا سیر حکمت غرب. بعد یه ذره رفتم سمت اقتصاد. اقتصاد برام خیلی مفهوم غریبی بود. بعد که رفتم دیدم خیلی خوبه. یعنی الان به بچه‌ها میگم که اگه کسی فلسفه و اقتصاد نداند تقریبا زیربناش خرابه. یعنی خیلی چیزا رو نمیتونه متوجه بشه. اقتصاد خیلی مهمه برخلاف ظاهر عبوسش. چقدر خوبه که الان دوباره یادمون اومد که برای یک گزارش خوب، برای یک اجرای خوب، برای یک مصاحبه خوب یه پیش زمینه ادبی، یک پیش زمینه فلسفی، یک پیش زمینه و مطالعه اقتصادی کمک میکنه که آدم بهتر بتونه بره سراغ موضوعات، بره سراغ موضوعی که میخواد بررسی بکنه. و مطالعه، انگار ما هر شغلی که داریم مطالعه بهمون کمک میکنه که بهتر سراغ اون شغل و اون پیشه و اون علاقه بریم و بهتر باش روبرو بشیم. اصلا نخواهیم هم آدم های باحالتری بشیم. یعنی دست خودمون نیست. میبینیم مثلا طرف 70 سالشه، بعد همینجوری میگه بچه اون آبو بیار. قند تو دل دامش میگه استاد چقدر تو خوب گفتی. هیچی نگفته، گفته اون لیوان آبو بیار. ولی تو کیف میکنی از بس که این پره. میدونی این داره هر جا رو که نگاه میکنه یه جوری نگاه میکنه تو خوشت میاد. این نتیجه اونه. یه کتاب بگم که بله الان مشغولشم، برج سکوت. این یک رمان سجلیه مال حمیدرضا منایی. آقا هلو یعنی یه چیز عجیب و غریب. ما سری قبل معرفی کردیم، انتشارات نیستانه. آره واقعا مال نیستانه دیگه. مال نیستانه. بله. یکی از رمان‌های بسیار دلچسبه. بله. که من خوندم و لذت بردم. سجلشو میخونی و اصلا متوجه نمیشی که داری هزار صفحه میخونی. بله تو سری قبل معرفی شده و تقریبا به تفصیل دربارش صحبت هم شده. چالی. بله. خیلی ممنونم. ما اینجا سردیس بعضی از بزرگان ادب فارسی رو داریم. میخوام خواهش کنم یکیشو به یادگار از ما بپذیرید. درود بر شما. بفرمایید. بفرمایید. میتونم برم انتخاب کنم؟ بله. بفرمایید. خواهش میکنم. خب انتخاب کنیم ها؟ بله. خیلی سخته. خیلی سخته. حضرت نظامی، شهریار، قیصر، حسین منزوی. خب من دیگه بخوام نخوام باید استاد اخوان ثالث رو انتخاب. بله. بکنم به خاطر این موهبتی که به من داشت تو این برنامه، اون شعر. بله بله. منم دیگه اصلا نباید بپرسم چرا. آره. استاد اخوان ثالث. آره. انتخاب کردی. آره جزو تاریخی های عالی زندگی من بوده و خیلی خوب شد. اجازه میدین یه عکس دو نفره به یادگار بر برنامه کتاب باز با هم بگیری. قربون شما. با افتخار. افتخار منه. 3 2 1 خیلی متشکرم آقای دلاوری عزیزم. خیلی متشکرم که به کتاب باز اومدید. ما آرزومون توی این برنامه اینه که مردم بیشتر کتاب بخونن و بیشتر با هم حرف بزنن. درود. آره منم که آرزوم اینه. یعنی فکر میکنم که آدمی که کتاب نخونه خودشو از یه بخشی از لذت زندگی محروم کرده. یه تمرکزی باید بکنیم البته تو این روزگار تسلط گوشی ها، بریم باش حال کنیم. عالی. خیلی خیلی متشکرم. قربونت. ارادتمندم. سلام آقای فراستی، خیلی خوشحالم که در سری جدید کتاب باز قرار هفته یک بار به صورت ثابت میزبان شما باشی. منم سلام و سلام به همه کتاب بازا و سلام به سروش صحت کتاب باز ادامه دار. ارادتمندم. چی کار میکنیم تو این هفته یک باری که با هم صحبت میکنیم؟ نمیدونم.
هنوز نمیدونم، ولی فعلا من برای این اولین شمارمون به اصطلاح یک کتاب از کیرکگارد پیدا کردم، منتها قطعا کار فلسفی نیست، کار آدمیزادیه. میگم کار فلسفی نیست، آدمیزادیه، یعنی که مخاطبش فلاسفه نیستن، یعنی احتیاج نیست پیشینه و نمیدونم دانش خاصی نه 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 کتاب روش نوشته جستاری روانشناسانه، خوشبختانه نه فلسفیه نه به معنی اخص کلمه روانشناسیه. به نظرم یه جمع‌بندی خیلی جدیه از انسان، زندگی و تکرار. اسم کتاب هست تکرار. آها. و من دوباره اخیراً کشفش کردم. نشر مرکز بکنم در وردگش. یادم نیست، ترجمه خوب صالح نجفیه. بله بله. و کتابه بد جور به درد بخوره. یعنی فکر کردم که شاید برای اولین بارمون بعد از این سری جدید معنی داشته باشه. این که داریم، این که تو داری کتاب بازو تکرار میکنی و این که من با میل میام کتاب باز و تکرار میکنم و این که ما هر روز یه چیزایی رو تکرار میکنیم، چیه داستان؟ من از کل کتاب یه فهم کنم 15 تا جمله درآوردم، یه جایی هم تفسیر خودم رو نوشتم. اگر اجازه بدی این جملات رو بخونم بعد وایسیم چکشش بزنم. عالی عالی، چون فکر میکنم که واقعا از اون کتاباییه که نخوندنش بده، یعنی نخوندنش از دست دادنه. بعد منم یه چیزی بهتون بگم که دوستام یه خرده‌ای به من میگیرن درباره یه تکراری که بهتون میگم چیه و من دوستش دارم اون تکرار رو. چه خوب، یعنی اصلا بریم بحث تکرار. چه خوب، عالی. آره. بهتر میدونی سروش، این که میگیم تکرار به نظر میرسه که ما دوتا خیلی قدیمی بازیم، کلاسیک بازیم و تکرار مال امروزی ها نیست، که امروزی ها هر دقیقه نوان، اصلا نوعی در کار نیست. میخوام بگم که نو به شرطی نو میشه که پشتی داشته باشه، پشتش از زندگی میاد و از تکرار. انگار توی این تکرار نوعه باید پیدا بشه، یعنی اصلا ما نفهمیم کی داره نو میشه، یواش یواش تو تکرار خود به خود داره مثل چرخی که داره میچرخه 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 و آروم آروم داره جلو هم میره. آره، امروزی ها فکر میکنن که نو از آسمون میاد، یهو میاد نازل میشه و ما نو میشیم و مدرن میشیم. میخوام بگم که به این سادگی ها نه تنها نیست، بلکه اصلا تاریخی نیست. اجازه بده من بله. چند خط از کیرکگارد رو بخونم بعد وایس ما هم گپ بزنیم راجبش. میگه تکرار، قسمی تکرار زندگی، قسمی تکرار و این زیبایی زندگی. تکرار واقعیت بالفعل و جدیت زندگی. تکرار نان روزانه است. آنچه تکرار می شود پیشتر بوده وگرنه نمی توانست تکرار شود. تکرار راستین اما روح به جلو یادآور می شود، یادآورده می شود. این از اون چیزهایی که باید با همدیگه حساب چکش بزن. بی نظیر بود برادر. آره می فهمم چی گرفتی. عشق به تکرار از یقین سرورآمیز لحظه یا آن پدید می آید. تکرار را چیزی نو می کند و دوباره به وجود می آید. تکرار را خواستن اما شهامت می طلبد. همه فکر می کنن نو را خواستن شهامته، نه. انسان از طریق تکرار قادر می شود هم با خود هم با دیگری صادق باشد. بی وفایی به خود
و به دیگران از ناکامی در تکرار می آید. فقط کسی به تمام معنا شادمان است که خود را با این پندار واهی نفریبد که تکرار باید چیزی نو باشد، چرا که در آن صورت از آن سیر می شود. خود قدیمی را از نو آغاز کردن، به تکرار حقیقی نایل شدن و از دست رفته ها را از نو به چنگ آوردن، فقط با صدق و وفاداری به خود و ثبات قدم به دست می آید. با اصالت داشتن، این نحوه حقیقی از انهای بودن و شدن است. حقیقت نیست بر همین معنا، بر همین مبنا بیان می شود. تکرار دید مدرن است و راه حل تعمقات اخلاقی و وجودی. به نظرم هولناک خوبه. بله، ولی بیاین دربارش حرف بزنیم. به شدت بیاین دربارش. عرضم به حضورتون که یه مثلی هست که فکر میکنم اصلش عربیه، شاید حتی حدیثه، که میگه که درس یک بار، تکرارش هزار بار. استاد بهادین خرمشاهی میگن که به جای اینکه هی کتاب بخونید، هی کتاب بخونید، هی کتاب بخونید، کتاب‌هایی رو بارها و بارها و بارها بخونید. تو تکرار خوندنه که معنی پیدا میکنه. و واقعا همه ما تجربهشو داشتیم. اگر حافظ دوست داریم، اگه سعدی دوست داریم، اگه که نمیدونم نظامی دوست داریم، این شعرها هرچی بیشتر میخونیم و در گذر تکرار و زمان عمق و معنا پیدا میکنه. حرفا و عقاید خودمون، حرفامون، هر چقدر برای بقیه داریم میگیم و تکرارش میکنیم، خودمون داریم صیقلیش میکنیم، معنادارش میکنیم، اشتباهاتشو بهش پی میبریم. یعنی تکرار اتفاقا درجا زدن نیست، خیلی وقتا میتونه حرکت رو به جلو باشه، مثل تکرار روز و شب که تکراره ولی رو به جلو داره. این تکرار روز و شب، من این قسمت های صحبت رو یه ذره چکش بزن. دفعه اول که من مثال بزنم، یک کتاب از داستایوفسکی خوندم. خیلی جوان بودم، هنوز دبیرستانی بودم، دقیقا میشه گفت چی نگرفتم. دوباره 20 سال بعد، دوباره اخیرا، باز سالها دفعه دوم فکر کردم حالا دیگه من خیلی دارم میگیرم، دیگه من پشتم یه خود جدی شده، کتاب هست، خبری نبود. اخیراً هم خبری نیست، ولی یه چیزایی گرفتم. من آخرین بار برای بار دهم فیلم خوشه‌های خشم دیدم و بیش از ده بار درسش دادم. چیزایی تو فیلم دیدم که ندیده بودم. فیلمو حفظ بودم، یه خوبی و بدیش همه کنار رفته بود، خودش بود. یه تیکه شنیدم، یه آرامش دوربین دیدم که این اومد پایین، انگار که این کاته رو من ندیده بودم. این کاته خیلی مهم بود، انگار که این تکون نخوردن دوربین رو ندیده بودم، انگار که من اون لحظه رفتن و دیدن اون کاراکتر رو تو فلان کتاب اولین بار بود داشتم تجربه میکردم. ما با کتاب، به خصوص که الان مورد بحثمونه، سینما رو بذاریم کنار، زندگی میکنیم. یعنی چی زندگی میکنیم؟ یعنی خب ما عمر محدودی داریم،
اگر مرتب تو این عمر محدود یه چیز ساده ای رو بدون اینکه جلو رفته باشیم تکرار کنیم، تکرار نکردیم. اما وقتی که امروز نیازمونه به تکرار کیرکگارد، از امروز به اون نگاه میکنیم و تکرار میکنیم خودمون. یعنی وقتی میگه که تکرار نان روزانه است، شاید این مهمترین، ساده ترین و مهمترین جمله شه. تکرار نان روزانه است. نونی که هر روز میخوریم علال قاعده شاید همون نون دیروزیه، ولی نونیه که به ما جون امروزی میده و نونه امروزی میشه. یعنی نونه تکراره، هوایی که استشمام میکنیم تکراره، اما این تکرار رو امروز داریم میکنیم و با نگاه امروز. بی خود نیست که گفته تکرار دیده مدرنه. دقیقا، یعنی به نظر من اتفاقا این خیلی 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 نکته مهم اینه. یه توی این دعاها یه جاش هست که داره میگه که فرزانه بدون یاد دادن آموزش میده. بعد بلا فاصله بعدش میگه کلام حقیقت متناقض به نظر میرسد. یعنی اتفاقا تکرار که اینجا منظور نظره اصلا در جا زدن و یک جا موندن نیست، یه تکراریه که رو به جلوه. و موافقین که حالا اگه موافقید دفعه بعد هم همینو ادامه بدیم، چون ما 10 دقیقمون تموم شد به همین سرعت. حتما، خیلی بحث اساسیه. حالیه. من دارم یه کاری میکنم روی آدم بزرگی که حالا دفعه بعد راجبش حرف میزنیم، میبینم که الان بعد این همه سال بهش رجوع کردن با این نگاه، با نگاه و مسائل امروزی که من و تو داریم چقدر مایه برام میاره، چقدر این تکرارهامون رو اگر با این نگاه، با هوشیاری به سراغشون بریم و نوسازیشون کنیم چقدر میتونه به ما جواب بده. نوسازی تکرار، نوسازی سنت ها، نوسازی خود واقعیمون. این نوسازی ها تکراره اما نوسازیه. این دیده مدرنه. من هفته بعد این بحث رو با آقای فراستی ادامه میدیم. خدا نگهدار شما.